خب برای کشیدن یک گل ساده مقداری رنگ سبز رو برمیداریم. من یه مقدار مشکی باهاش ترکیب میکنم تا تیره تر بشه. میخوام ساقه گل رو بکشم. با زاویه 90 درجه قلممون رو نگه میداریم و یه خط ساده میکشیم. خب برای کشیدن گلبرگ من مقداری رنگ صورتی رو برمیدارم. پالیپم رو برمیگردونم. برای کشیدن اولین لایه گلبرگمون یه مثلث کوچیک میکشم. من میخوام اولین گلبرگم کم رنگ ترین حالت خودش رو داشته باشه. اولین گلبرگ رو میخوام خیلی کم رنگ بکشم. حرکت سریع دست. حتما نباید گلبرگام همه یک شکل باشن. میارم و گلبرگم رو میبندم. بعد اینکه گلبرگ اولمون رو کشیدیم منتظر میمونیم تا کامل خشک بشه. حالا برای اینکه متوجه بشیم گلبرگمون کی کامل خشک شده، زمانی که از اون حالت برفاقیت در اومد و مات شد یعنی کامل خشک شد. من حالا تا زمانی که میخواد خشک بشه یه دونه برگ میکشم. میارم و خیلی آروم به ساقه وصلش میکنم. خب گلبرگ اولمون کامل خشک شده. برای کشیدن گلبرگ دوم اولی رو خیلی کم رنگ ترین حالت ممکن میکشم. دومی رو یه مقدار پررنگ تر، پس یه مقدار رنگ تیره بهش اضافه میکنم. یه مثلث کوچیک میکشم. قلمم رو میشورم. آب تمیز برمیدارم و مثلث دوم با حرکت سریع دست و میارم و جمعش میکنم. به این حرکت لایه لایه هم گفته میشه. منتظر میمونم تا گلبرگم کامل خشک بشه و حالت مات به خودش بگیره.
گلبرگ مخروش شده. میرم سراغ گلبرگ سومی. گلبرگ سوم میتونیم از اولی دومی تیره تر بکشیم. قلم میشورم. ریزش میکنم با حرکت سریع دست. دوم رنگ میبندمش. و این میشه انتهای کار طراحی گلبرگ. مقدار رنگ تیره و این پایینش رو به این وصل میکنم. همینطور و این پایان کار طراحی گلبرگ لایه‌ای هم هست.